کسی که خیانت میکنه، چه توی چت، چه توی تماس، چه خیانت جنسی، تمام تلاش و تمرکزش اینه که مبادا کسی متوجه بشه. چرا؟ چون فکر میکنه پیش بقیه آبرو داره، شرف داره و نمیخواد این آبروه بره. فرض رو بر این بذاریم که زرنگه، تونسته سر بقیه رو گول بماله و کسی متوجه نشده و آبروش هم حفظ شده، ولی وقتی تنها شد پیش خودش و خدا میخواد چی کار کنه؟ اون موقع است که عذاب وجدان حتما میکشتش. عذاب وجدان نداشته باشه دیگه نمیتونه به کسی اعتماد کنه، چون خودش ته خیانت و مخفی کاریه. میدونی چرا؟ چون شرف و آبرو و عزت خودش رو پیش خودش و خدا له کرده، دیگه شرفی باقی نمیمونه. کسی که خیانت میکنه مثل کسی که تو خودش ادرار میکنه. شاید اولش راحت باشه، لذت داشته باشه و یه جایی هم گرمش بشه، ولی از یه جایی به بعد بوی گندش خودش رو حداقل خفه میکنه. و کسی که نفر دوم یک خیانت میشه مثل دستمالی هست که وقتی مصرف شده میندازنش دور. توی کانالم نکته هایی بهت یاد میدم که زندگیت رو بهتر میکنه. دوست داشتی کانالم رو داشته باش. خیلی عشقید، دمتون گرم.